سلام بر شما، من نازنین معتمدی هستم. در این برنامه 37 درجه بهتون میگیم بالاخره سیگارهای الکترونیکی بی خطرن، کم خطرتر از سیگار معمولین یا حتی میتونن پرخطرتر باشن. همینطور در ادامه این برنامه، این درسته که خون ریزی و پریود سنگین میتونه نشانه یه بیماری جدی باشه؟ سیاست کشورها در مورد سیگارهای الکترونیکی بسیار متفاوته. تو بعضی از کشورها مجانی به سیگاری‌ها میدن تا جایگزین سیگار بکننش و تو بعضی از کشورها خرید و فروشش رو کلن ممنوع میکنن. این روزا این سیگارهای الکترونیکی یه بار مصرف سر و صدای زیادی تو رسانه‌های غربی ایجاد کرده، چون دست خیلی از نوجوانای 13-14 ساله تو خیابونا دیده میشه و نگرانی از اعتیاد به نیکوتین تو نوجوانها رو بالا برده. در مورد تأثیرات این سیگارهای الکترونیکی روی سلامتی هم گزارش‌هایی که منتشر میشه بیشترش ضد و نقیضن و آدمو سردرگم میکنه. تو این گزارش سعی کردم این ابهامات رو روشن کنم. پر شدن بازار از سیگارهای الکترونیکی غیر مجاز. سیگارهای الکترونیکی که اینجا میبینین همش غیر قانونیه. همه اینها رو فقط در یک هفته ضبط کرده. افزایش محبوبیت این سیگارها بین نوجوانا. هیچ فروشنده ای از من گواهی شناسایی نخواسته که چک کنه زیر 18 سال نباشم. خیلی از من کوچیکترها هم میان سیگار الکترونیکی میخرن. وسیله مؤثر برای ترک اعتیاد سیگاری ها یا نقطه شروع اعتیاد به نیکوتین در نوجوانا. مؤسسه علمی کنت. اومدم اینجا که خط مقدم انگلستان برای مبارزه با سیگار الکترونیکی غیر قانونیه. سیگارهای الکترونیکی ضبط شده میاد اینجا تا چک بشه که استاندارد هست یا نه. مارک، با انجام چه آزمایش هایی میفهمید که یه سیگار الکترونیکی غیر قانونیه یا نه؟ دو آزمایش اصلی اینجا روی سیگارهای الکترونیکی یک بار مصرف انجام میدیم. آزمایش اول برای اینکه مطمئن بشیم بیشتر از 2 میلی‌لیتر مایه ویپ نداشته باشن و آزمایش دوم برای اینه که ببینیم میزان نیکوتینش بیشتر از حد مجاز نباشه. اول باید مایه داخل سیگار الکترونیکی یک بار مصرفی که برای ما میارن رو ازش بیرون بکشیم. میشه نشونمون بدین؟ به این یکی مشکوکیم که غیر قانونی باشه، چون 2 میلی‌لیتر مایه ویپ معادل حدود 600 پک هستش. این روش نوشته 3500 پک. تمام مایه ویپ رو از این اسفنج بیرون می کشیم و بعد با پیپت اندازه میگیریم. من تقلبم کردم، روی 2 میلی‌لیتر با ماژیک سیاه علامت گذاشتم. اگه اون خط رو رد کنه یعنی سیگار الکترونیکی غیر قانونی و غیر مجازه. حالا ببینیم نیکوتینش چقدره. چون مایه ویپ خیلی غلیظه، تو محلول مادر رقیقش میکنن. تو این دستگاه میذارن. اگه نقطه اوج گراف از 2 میلی‌لیتر بالاتر بره، سیگار الکترونیکی رو غیر قانونی اعلام میکنن. مشکل فقط زیاد بودن سطح نیکوتین هم نیست. تحقیقات نشون داده در خیلی از این سیگارهای الکترونیکی یک بار مصرف میزان سر 2 برابر سطح مجاز، کروم 6 برابر و فلز نیکل 9 برابر حد مجازه. این فلزات هم تو المان حرارتی سیگارهای الکترونیکی غیر مجاز دیده شده، هم داخل بعضی از مایع‌های ویپ غیر مجاز. بسته به اینکه در روز چند پک از این سیگار بکشید، احتمال ابتلا به سرطان رو تو خودتون بالا میبرید. اما از کجا بفهمیم سیگار الکترونیکی که می‌خوایم بخریم غیر قانونی هست یا قانونی؟ روی جعبه دقت کنید، تعداد پک‌هایی که میتونید بهش بزنید رو معمولاً می‌نویسه. حد مجازش 600 تا پکه. این یکی 10,000 تا
پک داره، یعنی 16 برابر بیشتر از حد مجاز، که نیکوتینش هم معلومه خیلی زیاده. و همینطور ظرفیت مخزنش رو حتما چک کنید. اینجا نوشته 18 میلی لیتر. ماکسیموم ظرفیت مخزن باید 2 میلی لیتر باشه. یعنی 9 برابر بیشتر از حد مجاز. استیو، سیگارهای الکترونیکی غیر مجاز از کجا میان؟ همه‌شون از چین میان، ولی باید اشاره کنم که همه تولیداتشون هم غیر استاندارد نیست. جالبه که چین فروش سیگارهای الکترونیکی طعم داره یه بار مصرف رو تو بازارهای داخلی خودش ممنوع کرده، فقط تولید میکنن برای صادرات. محصول قانونی بعد از گذشتن از چندین آزمایش مهر تایید میگیره. سایز مخزن درست و تست های ایمنی و برچسب های صحیح. چون اینا باتری لیتیوم یونی دارن، خطر انفجار هست. مخزن باید جنسش به اندازه کافی محکم باشه که امکان نشت نداشته باشه، و کمپانی هایی که محصولات قانونی وارد میکنن کلی زمان و پول صرف این چک های استاندارد میکنن. بنابراین همه سیگارهای الکترونیکی یک بار مصرف غیر قانونی نیست. یک بار مصرفاشون برای محیط زیستم خیلی مضرن. تو بریتانیا در هر ثانیه 2 تا از این سیگارهای الکترونیکی یک بار مصرف دور انداخته میشه. یک بار مصرفا رو همه دور میندازن به خاطر باتری لیتیوم یونی و پلاستیک و نیکوتینشون. بازیافت این دستگاه ها بی نهایت سخته و مقرون به صرفه نیست. همینطور اگه باتری در مراکز بازیافت زیر چرخ کامیون بره، احتمال آتش سوزی است. خوندن اخبار در مورد سیگارهای الکترونیکی واقعا آدمو گیج میکنه. بعضی از کشورها سیگارهای الکترونیکی رو برای ترک اعتیاد سیگار مجانی توزیع میکنن، اون وقت بعضی کشورهای دیگه کلن فروششون رو ممنوع کردن. برای اینکه یه تصویر درستری از مضرات و فواید سیگارهای الکترونیکی داشته باشم، اومدم سراغ پروفسور لیون شهاب، مدیر بخش تحقیقات در زمینه تنباکو در کالج دانشگاهی لندن. پروفسور شهاب، سیگارهای الکترونیکی مختلف چه فرقی با هم دارن؟ سیگار معمولی که نیکوتین داره، با سوزوندن تنباکو در دمای 700 درجه سانتیگراد هزاران ماده شیمیایی آزاد میکنه که 60 تاش سرطانزا هستن و همه یه راست میرن تو ریه. خیلی اعتیاد آوره و کشنده است. 7 میلیون نفر رو هر سال میکشه. اصلا سراغه این نرید. از هر 2 نفری که سیگار میکشن، یه نفرشون رو میکشه. اگه سیگاری هستید، سیگار الکترونیکی یا سیگار حرارتی بکشید. حتی اگه همه عمر یکی از این دوتا رو بکشید، ضررش برای سلامتیتون از یکی 2 سال سیگار معمولی کشیدن کمتره. توی سیگار الکترونیکی، مایع ویپ نیکوتین دار و طعم دار رو توی کارتریجش میریزند. المنت حرارتی این دستگاه هم مایع رو تا 200 درجه گرم میکنه و بخار میکنه، بدون اینکه بسوزوندش. برای همین مواد سرطانزایی آزاد نمیشه. این وسیله برای ترک سیگار خیلی موثره و نیکوتین هم خوب به بدن میرسونه، اما قیافشون خیلی جذاب و باحال نیست. توی سالهای اخیر سیگارهای الکترونیکی یک بار مصرف خیلی زیاد شدند. به محض خرید میتونی استفادهشون کنی. از قبل پر شدن، دودم خنک میکنن. توی اینا از نمک نیکوتین استفاده میشه. برای همین آسونتر و عمیق‌تر میشه پک زد. این یکی سیگار حرارتیه. شبیه سیگاره. میذاریش تو دستگاه، تنباکو رو بدون سوزوندن گرم میکنه و رطوبت و بخار ایجاد میکنه. چون تنباکو داره یه سری مواد شیمیایی خطرناک آزاد میکنه. ضررش به بدی سیگار نیست، ولی از سیگار الکترونیکی مضرتره. چرا اینقدر اخبار ضد و نقیض در مورد مضرات و فواید سیگار الکترونیکی میشنویم؟ حتی بعضی از سیگاری ها فکر میکنن سیگار الکترونیکی از سیگار معمولی خطرناکتره. درسته. ما برای اینکه به مردم نشون بدیم که خطر سیگارهای الکترونیکی به مراتب کمتر از سیگار معمولیه، یه آزمایش ساده انجام میدیم. فکر کردیم یه فرد سیگاری هر ماه حدود 16 تا پاکت سیگار میکشه. اومدیم این تعداد سیگار رو سوزوندیم و دودشو توی یه ظرف شیشه‌ای جمع کردیم. کار مشابهی هم برای مصرف ماهیانه یه فردی که از سیگار الکترونیکی استفاده میکنه انجام دادیم. توی هر 2 تا ظرف پنبه گذاشتیم تا ببینیم دودها چه تغییری توشون ایجاد میکنن. این ماده سیاه و قهوه‌ای تمام مواد شیمیایی مضر و سرطانزا و فلزات سنگین موجود در سیگاره که ما بهش میگیم تار. در حالت عادی میرن تو ریه جمع میشن.
در صورتی که اگه به پنبه های موجود توی ظرف سیگار الکترونیکی نگاه کنید، ظاهراً هیچیشون نشده. این آزمایش به سادگی نشون میده که سیگارهای الکترونیکی در مقایسه با سیگار معمولی بسیار کم ضررترن. درسته که سیگار الکترونیکی تنباکو نداره، تار و مونوکسید کربن هم تولید نمی‌کنه، اما حدود 30-40 سال دیگه زمان می‌بره تا اثرات بلند مدت سیگارهای الکترونیکی رو روی سلامتی ببینیم. What do we know? در مورد تأثیر سیگارهای الکترونیکی رو نوجوان‌ها چی می‌دونیم؟ ما خیلی کم در این مورد می‌دونیم. تعداد زیادی تحقیق روی حیوانات انجام شده که نشون میده نیکوتین آثار سوی روی مغز در حال رشد می‌ذاره. نیکوتین به جنین هم ضرر میرسونه، اما این تحقیقات روی انسان‌ها انجام نشده. بعضی از تحقیقاتی که روی اثر نیکوتین روی مغز در حال رشد یعنی بچه‌ها انجام شده نشون داده که ممکنه کارکرد اجرایی مغز رو تحت تاثیر قرار بدن، اما این تحقیقات از نظر علمی خیلی قابل استناد نیست. یه نگرانی که توی جامعه وجود داره اینه که نوجوان‌ها با سیگار الکترونیکی شروع کنن، بعد کم کم برن سیگار معمولی رو بکشن. اما داده‌های علمی اینو نشون نمیده. اما نگرانی اصلی ما متخصصان اینه که بچه‌ها به سیگارهای الکترونیکی نیکوتین دار وابسته بشن. هرچه از سن کمتری شروع کنن، احتمال اعتیاد بهش و اینکه نتونن بذارنش کنار بیشتره. برای اینکه نوجوان‌ها به این سیگارهای الکترونیکی وابسته نشن، متخصصان چند تا راه حل پیشنهاد میدن. نمایش سیگار الکترونیکی تو مغازه‌ها ممنوع بشه، مثل کاری که اینجا با سیگار کردند. از جذابیت بسته‌بندی و رنگ‌های شادش کم کنن و همه رو در پاکت‌های یکسان مثلا با رنگ سفید بفروشن. جریمه فروش به زیر 18 ساله‌ها رو 10 برابر بکنن. و قیمت سیگار الکترونیکی یه بار مصرف رو ببرن بالا که با پول تو جیب بچه‌ها قابل خرید نباشه. اما یه موزلی وجود داره. تقریباً تمام متخصصای حوزه سلامت معتقدن که سیگارهای الکترونیکی گزینه بسیار مفید و مؤثری برای ترک سیگار هستن. افرادی که سیگار رو ترک میکنن و رو میارن به سیگار الکترونیکی چندین سال به عمر خودشون اضافه میکنن. اما همین متخصصا حالا نگران شروع اعتیاد نوجوانها به نیکوتین از طریق همین سیگارهای الکترونیکی هستن. یه تعادل و توازنی بین این ضرر و فایده باید پیدا بشه. گفتگویی داریم با دکتر سام چیتساز، فوق تخصص قلب و عروق. خیلی خوش اومدید دکتر چیتساز. ممنون از دعوت شما. شما سالها تو زمینه سیگار الکترونیکی پژوهش کردید. تحقیقات علمی آخر سر در مورد ضرر و فایده سیگار الکترونیکی چی میگن؟ بله، خب سیگار الکترونیکی از زمانی که تقریبا اوایل دهه 2000 که به بازار اومد تا به الان خیلی دو قطبی بوده واکنشا بهش. خیلی‌ها میگن که خوبه، خیلی‌ها میگن که بده. و تحقیقاتی هم که داشتیم راجع به سیگار الکترونیکی خب داده های مختلفی رو به ما داده، ولی واقعیت اینه که سیگار الکترونیکی مثل یه شمشیر دولبه میمونه. یعنی شما میتونین ازش به نوعی استفاده بکنین که آسیب ها رو کم بکنه و اگر مواظب نباشین میتونه بسیار آسیبزا باشه. خب میدونیم ماده مؤثر سیگار الکترونیکی در حقیقت همون نیکوتین هستش که شما میتونین تو سیگار معمولی هم پیدا بکنین، ولی خب در کنارش ممکنه یک سری مواد دیگه‌ای رو هم مثل فلزات سنگین یا ذرات معلق داشته باشه که خود اونا هم میتونن اثراتی رو روی سلامتی داشته باشن. از ضرر نیکوتین شروع کنی؟ بله حتما. ببینید نیکوتین توی تحقیقاتی که توی این سالها داشتیم خب میدونیم که یه سری اثراتی رو روی قلب و عروق میذاره، همچنین روی عروق مغزی میذاره. به عنوان مثال به صورت حاد و اثر کوتاه مدت نیکوتین روی عروق مغز اینه که میتونه عروق رو گشاد بکنه، ولی به صورت دراز مدت باعث انقباض عروق مغزی میشه. به خاطر همین میتونه در دراز مدت روی حافظه اثر بذاره به عنوان مثال و میتونه باعث سکته های خیلی کوچیک مغزی بشه. همینطور روی قلب اگر بخوایم در نظر بگیریم باعث میشه که انقباض عروق قلب رو ایجاد بکنه، فشار خون بالا میره و نهایتاً انسداد عروق در تمام بدن رو ایجاد بکنه که یکی از فاکتورهای سکته قلبی هست. دکتر چیتساز، بعضی از سیگارهای الکترونیکی یه بار مصرف تقلبی نیکل و کروم و سرب دارن، اونا چه تاثیری رو بدن میذارن؟
خب همونطور که گفتین کارتریجای مختلفی که توی ای سیگارت استفاده میشه، سیگار الکترونیکی استفاده میشه، بسته به اینکه چه کمپانی میسازه ممکنه ترکیبات مختلفی داشته باشه. بعضیاشون فلزات سنگین توشون داره که اثرات درازمدتش رو توی مطالعات هنوز مستقیما شاید اونقدر داده روش نداشته باشیم، ولی از روی مطالعاتی که روی مواد دیگه قبلا انجام شده میتونیم بگیم که میتونه اثرات مخرب روی بافت ریه داشته باشه، همچنین اثرات مخرب روی سیستم خون بدن، یعنی دستگاهی که خون رو میسازه توی بدن داشته باشه. همچنین در دراز مدت اثرات مخرب سرب، مثلا مثل اثراتی که روی حافظه باز میذاره و اثرات خونی که میتونه بذاره، خب اینا شناخته شده هست. تقریبا همه متخصصان معتقدن که سیگار الکترونیکی خوبه برای کسایی که سیگار میکشن و میخوان ترک کنن. سن هیچ آماری داریم که چند درصد از سیگاری ها با استفاده از سیگار الکترونیکی ترک کردن سیگارو؟ توی 10-15 سال اخیر داده های بیشتری رو تونستیم ما پیدا بکنیم که چقدر واقعا تونستن کسایی که سیگار معمولی میکشن با استفاده از سیگار الکترونیکی سیگار معمولی رو ترک بکنن. تقریبا میتونم بگم به صورت میانگین این آماری که داریم گفته شده بین 9-14% کسایی که سیگار میکشن تونستن با استفاده از سیگار الکترونیکی ترک بکنن. حتی مطالعات در حقیقت اخیر نشون داده که این عدد میتونه تا حد 19% یا 20% هم بالا بره، که خب خیلی خوبه در مقایسه با روش‌های دیگه ترک سیگار که مثلا پایین 10% هست، مثل 5%، 6%، بسته به باز مطالعاتی که انجام شده، خب خیلی عدد امیدبخشی هست. ولی نکته‌ای که باید اینجا بهش توجه بکنیم اینه که ترک کردن سیگار معمولی یک چیزه، ترک کردن نیکوتین یه چیز دیگه ایه. یعنی خیلی از کسایی که میتونن سیگار معمولی رو ترک بکنن با سیگار الکترونیکی، یه مقداری براشون سخت هستش که از نیکوتین خود سیگار الکترونیکی بتونن رهایی پیدا بکنن، که خب این هنوز خیلی بررسی نشده. ولی بله، به هر حال رفتن از سیگار معمولی به سیگار الکترونیکی میتونه اون آسیب‌های دراز مدت رو کم بکنه. تار نداره، مونوکسید کربن تولید نمی‌کنه، مواد سرطانزاش کمتره. موادی که در حقیقت ناشی از احتراق اون مواد عالی هست در سیگار الکترونیکی کمتر هست. همچنین اثرات اون به حساب مواد اکسیدان، موادی که میتونه باعث اکسید شدن بشه، در سیگار الکترونیکی کم هست. البته همونطور که گفتم تحقیقاتی که روی سیگار معمولی انجام شده، خب حدود یک قرن دهه ها هستش که به هر حال ما این مطالعات رو داشتیم انجام میدادیم. سیگار الکترونیکی هنوز به اون مقدار ما اون داده ها رو نداریم و یه مقداری زمان میبره تا ما بتونیم این به حساب با اطمینان این داده ها رو ارائه بکنیم، ولی تا اینجا میدونیم که بله ضررشون کمتر هستش. دکتر چیساد، تک و توک گزارش هایی بود که سیگار الکترونیکی باعث مرگ بعضی از افراد شده، معتبر بودن اون گزارش ها؟ معتبر بود. چند سال پیش به هر حال یک گروهی بودن که بیشتر هم متاسفانه در گروه سنی نوجوانان و جوانان بودن که به حساب یک بیماری ریوی رو پیدا کرده بودن به خاطر استفاده از سیگار الکترونیکی. منتها بعد که بیشتر بررسی کردن دیدن که در حقیقت اون ماده‌ای که باعث این مشکل شده بود از کارتریجای اومده بود که توش ماریجوانا داشت. یعنی اومده بودن از سیگار الکترونیکی برای مصرف به حساب ماریجوانا استفاده کرده بودن، یک ماده‌ای که توی اون کارتریج استفاده می‌شد که مشتقات ویتامین ای بود، در حقیقت بعد از سوختن باعث تولید یک ماده‌ای شده بود که کل ریه رو آسیب بهش زده بود و متاسفانه خب خیلی بعضیشون حالشون بد شده بود، توی آی سی یو بستری شده بودن. دکتر چیساد، چرا انقدر محبوب سیگار الکترونیکی بین نوجوانا؟ نیکوتین به صورت خالص خیلی استفاده ازش خیلی نامطلوبه، یک مزه تلخی رو ایجاد میکنه و گلو رو میسوزونه. کمپانیای سازنده اومدن یه شیوهی رو استفاده کردن که این نیکوتین رو تبدیل کردن به نمک نیکوتین، یه ترکیب شیمیایی استفاده کردن که این خیلی مطلوب تر بود، و بعد اومدن بهش یه سری طعم اضافه کردن، مثل طعم نعنا، شکلات، انواع طعمایی که ممکنه خب خیلی بین نوجوانا محبوب باشه. دومین شیوه رو که اینا برای بازاریابی استفاده کردن طراحی این دستگاه ها بود، رنگای خیلی شادی رو استفاده کردن.
طراحی‌های خیلی مدرنی رو از روش استفاده کردن و کاراکترهای کارتونی بعد وبسایت‌هاشون اینا خیلی بازاریابی‌های خیلی قوی رو روی شبکه‌های اجتماعی داشتن، تا حدی که به عنوان مثال در آمریکا 2-3 سال پیش یه در حقیقت یک دعوای خیلی بزرگی بود که چرا شما اومدین مثلا سیگار الکترونیکی رو که قرار بوده به عنوان یک دستگاه ترک سیگار ازش استفاده بشه، شما اومدین و دارین شیوه هایی رو برای بازاریابی استفاده میکنین که توی شبکه‌های اجتماعی دارن مثلا مواد مخرب دیگه هم همون شیوه ها رو استفاده میکنن. آخرین نکته هم که بود اینه که خب نوجوانا اصولا دسترسیشون به سیگارهای معمولی خیلی محدود هست، در صورتی که سیگار الکترونیکی استفادهش برای نوجوانها خیلی خیلی راحت هست. یعنی اینا سایزشون کوچیکه، بو نداره، کسی خیلی به راحتی نمیتونه ببینه و خب شما اگه بریم باز رو همین شبکه‌های اجتماعی خیلی فیلم‌ها رو میتونیم ببینین که نوجوانا سر کلاس دارن استفاده میکنن، زیر آستینشون قایم میکنن و مثلا معلم داره درس میده و اینا استفاده میکنن. به هر حال مجموعه این عوامل باعث شد که این یه بمبی این توی جمعیت سنین نوجوان و جوان خب خیلی گسترش پیدا بکنه و متاسفانه کنترلش هم سخت هست. حالا یه سری راهکارهایی رو برای کنترلش نومدن مثلا پیشنهاد کردن، به عنوان مثال اینکه سیگار الکترونیکی رو نتونن به پایین تر از 18 سال بفروشن، یا اینکه طعمای نعنا، طعم شکلات، باز این طعمایی که خیلی خوب نوجوانا دوست دارن و کلن اصلا ممنوع بکنن توی سیگار الکترونیکی. خیلی ممنون از اطلاعاتتون دکتر. مرسی از شما. این درسته که اگه پریودی خانم سنگین باشه یعنی حتما بیماری جدی زنانه داره؟ خیلی از ما نمیدونیم که آیا پریودمون عادی و طبیعیه یا نه. تعجبی هم نداره، چون نه تنها میزان خونریزی هر کسی با اون یکی متفاوته، بلکه هنوز شرم باعث میشه خیلی ها در موردش حرف نزنن و سوال نکنن. از هر 4 زن یکی خونریزی سنگین پریود یا قاعدگی رو تجربه میکنن. اسم این بیماری هست منوریژیا یا منوراژی و زمانیه که پریود به طور غیر طبیعی شدید یا طولانیه. اگه این علائم رو دارید احتمالاً پریودتون سنگین به حساب میاد. اگه هر 1-2 ساعت باید نوار بهداشتی، پد یا تامپونتون رو عوض کنید. پریودی که بیشتر از 7 روز طول بکشه یا لخته های خون بزرگتر از 2 سانتی‌متر، حدوداً اندازه این سکه هم یکی از علائمه. با اینکه این مشکل شایعه، بیشتر زنایی که بهش مبتلا هستن اصلا بهش آگاه نیستن و حتی خیلی وقتا فکر میکنن پریودشون طبیعیه و این میتونه مشکل ساز باشه، چون گاهی خونریزی شدید پریود ممکنه نشونه یه مشکل اساسی و نهفته باشه، مثل فیبروم، اندومتریوز، عفونت لگن یا بیماری‌های خونریزی دهنده. دستگاه آیودی یا درون رحمی هم در اوایل قرار گرفتنش ممکنه به طور موقت باعث خونریزی شدید پریود بشه. حدود 2/3 زنایی که پریود سنگین دارن در دراز مدت به کمخونی یا فقر آهن دچار میشن. کمخونی میتونه باعث بروز علائم مختلفی بشه که تأثیر جدی تو زندگی روزمره دارن. اگه شک دارید که ممکنه پریودتون شدید باشه، مهمه که هرچه زودتر با دکترتون صحبت کنید. برای اینکه تشخیص زودتر انجام بشه، خوبه که با اطلاعات برید پیش دکترتون. یعنی حساب تعداد نوار بهداشتی، پد یا تامپونایی که در هر دوره استفاده می‌کنید رو داشته باشید. تاریخ پریوداتون رو تو تقویم یا اپلیکیشن‌های ردیاب پریود ثبت کنید. از سابقه خانوادگیتون هم در این باره خبر داشته باشید. پزشک می‌تونه داروهای خاصی رو تجویز کنه که خونریزی شدید پریود رو کم کنه، از جمله قرص ضد بارداری که خونریزی رو کنترل و به لخته شدن خون کمک میکنه. اگه این وضعیت به دلیل مشکل دیگه ای مثل فیبروم باشه، ممکنه به جراحی هم نیاز باشه. خیلی ممنون که بیننده برنامه 37 درجه بودید. ما رو در اینستاگرام و تلگرام با هشتگ 37 درجه دنبال کنید. اگه سوژه خاصی رو میخواید که ما پوششش بدیم، در اینستاگرام به من پیام بدید. این برنامه به زبان اشاره هم ترجمه میشه. ساعت‌های تکرار برنامه با ترجمه برای ناشنوایان تو وبسایت BBC در پنجره تلویزیون برنامه 37 درجه در انتهای صفحش نوشته شده. به امید دیدار.